تو این برنامه با ما همراه باشید تا دیدنی ترین های شهر ترابزون ترکیه رو بهتون نشون بدیم. یکی از جذابترین شهرهای منطقه دریای سیاه ترکیه ترابزونه. شهری که روستای بکر به اسم اوزونگل رو در خودش جای داده. روستای اوزونگل دریاچه‌ای جذاب و طبیعتی دلفریب داره و مقصدی بکر و بی‌نظیر برای گذراندن تعطیلاته. کوههای سرسبز منطقه زیبای دریای سیاه جای عالی برای بودن در میان طبیعته. در این میان روستای اوزونگل در ترکیه به دریاچه بزرگ و زیباش معروفه. دریاچه‌ای که در احاطه کوههای پوشیده از درختان قرار داره. این جای دیدنی در فاصله 90 کیلومتری ترابزون قرار داره و دریاچه و دره سرسبزش تبدیل به جاذبه‌ای رویایی برای گردشگرانی شده که میخوان چند روزی رو از هیاهوی شهر دور باشند و غرق در طبیعت و زندگی روستایی شوند. مهی که معمولاً این ناحیه رو فرا میگیره جذابیت اون رو بیشتر میکنه و باعث شده که اینجا شبیه سوئیس ترکیه به نظر بیاد. صومعه های ترابزون. معروفترین اونها صومعه سوملا در ترابزون ترکیه است. یکی از قدیمی ترین و تاریخی ترین صومعه های دنیای مسیحیت. دقیقاً مشخص نیست که این صومعه در چه تاریخی و توسط چه کسی ساخته شده، اما تخمین زده میشه که قدمت اون به 1000 سال پیش برمیگرده و هدف از ساخت اون فرار از دشمنهای مسیحیت بوده. این صومعه در ارتفاع 1200 متری از سطح زمین بر روی صخره‌هایی با شیب بسیار تند به نام کوههای زیگانا ساخته شده. گفته میشه که در سال 386 بعد از میلاد مسیح این صومعه توسط راهبان ارتدوکس یونانی ساخته و وقف مریم مقدس شده، چون که اونها تصویری از مریم مقدس رو بر روی غاری دیدند و بعد تصمیم گرفتند که در همونجا این صومعه رو بنا کنند. اما تاریخ شناسان بر این باورند که قدمت سوملا خیلی بیشتر از این هاست. صومعه سوملا امروز محل بازدید هزاران گردشگر خارجی و داخلی. پارک دره زانوس با فضایی آرام در قلب شهر و سازه‌های تاریخی که در اون قرار گرفته، فضایی عالی برای پیکنیک و پیاده روی و خوشگذرانی است. از روی این پارک طویل پل پای بلندی به نام پل تاریخی زانوس عبور میکنه. علاوه بر چندین حوض و جویبار که اردک‌ها در اون شناور هستند، فضای سبزی که خرگوش‌ها در اون این سو آن سو میرند، تعدادی کافه هم وجود داره که میتونید در اونجا یک فنجان چای خوشمزه نوش جان کنید. قلعه تاریخی ترابزون هم در کنار همین پارک قرار داره. کفشای پیاده روی بپوشید و حس ماجراجویی رو در خودتون قوی تر کنید. میخوایم سفری در طبیعت داشته باشیم و به یک غار حیرت آور در ترابزون بریم. غار چال در 40 کیلومتری شهر ترابزون در کنار روستای دوزکوی واقع شده. مسافرانی که در شهر ترابزون اقامت دارند با پرداخت هزینه‌ای مناسب مسیر 1 ساعته تا این غار رو میپیمایند تا یکی از غارهای زیبای دنیا رو ببینند. قصر آتاتورک. کاخ آتاتورک یکی از جاذبه‌های دیدنی این شهر کوچیکه. این خونه در سال 1903 ساخته شده و موقعی که آتاتورک برای سفر به ترابزون میاد 2 شب اینجا اقامت میکنه.
همچنین عکس‌هایی از آتاتورک به همراه شاه سابق ایران رضا شاه بر روی دیوارهای این کاخ دیده میشه. حیات این مجموعه باغ قشنگیه که محل مناسبی برای عکاسیه. فلات کوه سیس. اینجا در میان استانهای ترابزون و گیرسون به عنوان یکی از مهمترین جاذبه‌های گردشگری طبیعت در منطقه دریای سیاه ترکیه است. این فلات که از طبیعت بکر و پوشش گیاهی متنوع و منحصر به فرد برخورداره، در 100 کیلومتری ترابزون واقع شده. این منطقه که یکی از محبوب ترین مقاصد برای عکاسان سفره، همواره پوشیده از مه. اینجا یکی از زیباترین مناطق دنیاست. دریاچه سرا. یکی از دریاچه‌های زیبای ترابزون که چندین جویبار از بالای کوه به اون سرازیر میشه. این دریاچه تنها 12 کیلومتر با مرکز شهر ترابزون فاصله داره. اینجا توسط کوهستان‌های سرسبز احاطه شده. مکان مناسبی برای گذراندن اوقاتی خوش در دل طبیعته. و آخرین دیدنی این برنامه، آبشار آسماسو. آبشاری با ارتفاع 120 متر، بلندترین آبشار ترکیه. جایی خارق‌العاده که صدها سال است جریان دارد. اینجا یکی از زیباترین مناطق ترابزون است.